بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه تکرار برنامه است برای حفظ قرآن و تسلط بر آن در شهر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مدینه منوره. هدف این برنامه حفظ قرآن و تسلط بر آن است که بر برنامه ریزی دقیق و کیفیت بالای حفظ تمرکز دارد. این برنامه دو بخش دارد. بخش اول حفظ جدید، حفظ 1 صفحه در روز که 1 سال و 8 ماه و حفظ 2 صفحه در روز که 10 ماه برای اتمام حفظ کل قرآن زمان میبرد. بخش دوم تسلط بر کل قرآن، تسلط روزانه بر 3 صفحه که 7 ماه و تسلط روزانه بر 4 صفحه که 5 ماه به طول می انجامد. بخش تسلط مخصوص کسی است که قرآن را کاملا حفظ نموده است اما بر آن تسلط ندارد. روش حفظ قرآن و تسلط بر آن در این برنامه در هر دو بخش 3 رکن اساسی دارد که عبارتند از حفظ، ربط و مراجعه که هر 3 به هم مرتبط بوده و لازمه یکدیگرند. حفظ، روش حفظ در هر دو بخش به این ترتیب می باشد. مرحله اول، حافظ از یک قاری که تجوید خوبی دارد همزمان با نگاه به قرآن هر صفحه را 3 مرتبه در بخش حفظ جدید و 1 مرتبه در بخش تسلط گوش می دهد برای اطمینان از درست بودن حفظ از هر گونه خطا و اشتباه احتمالی. مرحله دوم، حافظ تفسیر آن مقداری را که می‌خواهد امروز حفظ نماید مطالعه می‌کند تا با معانی آیات آشنا شود. در این برنامه 2 تفسیر برای مطالعه تعیین شده است: المختصر فی التفسیر که به زبان فارسی است یا تفسیر المیسر که به زبان عربی است. مرحله سوم، حافظ حفظ صفحه اول را آغاز می‌نماید. البته باید به 2 امر مهم توجه داشته باشد. اولا به مکانهای وقف و ابتدا در این صفحه توجه نماید. ثانیاً وقتی در حال حفظ این صفحه می باشد نهایت صفحه توقف نکند، بلکه باید 1 خط از صفحه بعدی را نیز حفظ نماید و با صفحه اولی که در حال حفظ بود تکرار کند تا بتواند صفحه ها را به هم ربط دهد. مرحله چهارم، هر زمان حافظ از حفظ این صفحه مطمئن گشت دستگاه ضبط صوت را راه اندازی نموده و این صفحه را از حفظ 3 مرتبه پشت سر هم تلاوت می کند. هنگامی که تمام کرد صدای ضبط شده را پخش می کند و در همین حال از روی قرآن خط می برد تا از درست بودن حفظ و عدم وجود خطا اطمینان حاصل کند. اگر متوجه خطایی شد هر چند 1 خطا باشد و در 1 مورد از 3 مرتبه‌ای باشد که صدایش را ضبط نموده تمام این مرحله دوباره انجام می شود. یعنی دستگاه ضبط صوت را دوباره راه اندازی نموده و آن صفحه را بار دیگر 3 مرتبه تلاوت می کند. این بار اگر هیچ خطایی مرتکب نشد به مرحله بعدی منتقل می شود. مرحله پنجم، بعد از آن تکرار صفحه را از حفظ و بدون نگاه به قرآن آغاز می نماید. هر صفحه 30 مرتبه در بخش تسلط و 40 مرتبه در بخش حفظ جدید و هرگاه در هر مرتبه از تکرار خطا نمود آن مرتبه را نمی شمارد و در عوض 1 بار دیگر آن را تکرار می کند. مرحله ششم، اگر حافظ در بخشی قرار دارد که باید بیشتر از 1 صفحه حفظ نماید تمام مراحل گذشته بر روی صفحات دوم و سوم و به همین منوال اجرا می شود. مرحله هفتم، فردا که شد و روز جدیدی آغاز گشت حافظ محفوظات دیروز را 5 مرتبه از حفظ تکرار می کند که تکرار دیروز نام دارد و مراحل حفظی که توضیحش گذشت تکرار امروز نام دارد. ربط، 1 بار تلاوت تمام صفحات اخیری که خلال 30 روز گذشته حفظ نموده است بدون نگاه به مصحف و به این صفحات محفوظ جدید نیز گفته می شود. مراجعه،
یک بار تلاوت محفوظات قدیمی قبل از 1 ماه بدون نگاه به مصحف و لازم است محفوظات قدیم را هر 6 روز 1 بار ختم نماید. منظورمان از حفظ قدیم همان محفوظاتی است که از ربط خارج شده است. هنگامی که حفظ صفحه اول را آغاز می نمایی تا 32 روز قرائت آن صفحه را از حفظ آن هم روزانه 1 بار ادامه می دهی و در روز 33 محفوظات 6 روز اولی که حفظ نموده ای از ربط خارج می شود و بعد از گذشت 6 روز محفوظات 6 روز بعدی از ربط خارج می شود و همین گونه پیش می روی. هر 6 روزی که به جلو پیش رفتی 6 روز از ابتدا از ربط خارج می شود و ملاحظه می کنی که ربط از 25 روز کمتر و از 30 روز بیشتر نمی شود و این روزهای اول که از ربط خارج شده حفظ قدیم محسوب می شود و قسمت خاصی دارد که مراجعه نام دارد و هر 6 روز 1 بار باید ختم گردد. لازم است نوع قرائت در تمام مراحل با صدا باشد به گونه‌ای که شنیده شود و نیز قرائتی با تأمل نه سریع و نه آهسته بلکه متوسط باشد و این قرائتی است که الحدر نام دارد. برای خدمت به قرآن و اهل آن برادرانتان در این برنامه مسیر حفظ را از حفظ اولین صفحه از قرآن تا آخرین صفحه آن با رسم جدولهای دقیقی مشخص نمودند و نیز در هر جایی از دنیا که باشی بدون پرداخت هیچ گونه مبلغی دسترسی به این جدولها برایت امکان پذیر است، به همراه بعضی از نصیحت‌ها و توجیهات برای حفظ بهتر و از طریق لینک های زیر امکان دسترسی به آنها برایت وجود دارد. بخش اول حفظ جدید. اول حفظ 1 صفحه. دوم حفظ 2 صفحه. بخش دوم تسلط. اول تسلط 3 صفحه. دوم تسلط 4 صفحه. برای آگاهی بیشتر در مورد این برنامه می توانید یکی از راه‌های ارتباطی زیر را انتخاب نمایید. درود و سلام الله متعال بر پیامبر ما محمد و بر خاندان و یارانش باد.